به نام خدا. با سلام. بنده سید مهدی حسینی هستم، تحصیل کرده در رشته‌های حسابداری، حقوق و اقتصاد و مدرس دانشگاه شیراز. خب، یک مسئولیت اجتماعی رو برای خودم احساس می‌کنم که باید یه سری از مسائل اقتصادی، مالی و حقوقی که کل جامعه با اون درگیر هستن و دونستنش به نوعی حقشونه و اگر اونا رو بدونن قطعا در تصمیم گیری هاشون میتونن بهتر تصمیم بگیرن و آگاه تر باشن. این احساس مسئولیت رو دارم که از این طریق این رسالت رو انجام بدم و به مردم خوبم و هموطنانم اطلاع رسانی کنم و حرفای تخصصی رو که در خصوص حوزه تخصصی رشته‌های بنده هست در سطح عمومی اطلاع رسانی کنم. خب این مصادیق میتونه قوانین حاکمیتی که گذاشته میشه در کشور ما، مسائل اقتصادی، مسائل مالیاتی، بیمه، مسائل قانون تجارت، قانون کسب و کار، مسائل حقوقی، اینا رو پوشش بده که ما سعی دارم انشاءالله در این فضا و در صفحه اینستاگرام اینها رو توضیح بدم که مردم استفاده کنن و در حد سوادم هم اگر کسی سوالی داشته باشه قطعا پاسخگو هستم، حالا چه اینجا چه توی اینستاگرام، و عرضم به حضورشون در صفحه ایمیل هم که آدرسش رو در پیجم گذاشتم اینجا هم ارائه شده میتونم پاسخگو باشم. و یه سری از مطالبم یه مقدار تخصصی تر برای دانشجویان رشته حسابداری اقتصاد، تحلیل های مالی یا مسائلی که وجود داره هم قطعا به اشتراک بذاریم که اون دانشجویان عزیز هم استفاده کنن. باشد که این اطلاع رسانی و این آگاهی ها کمک کنه به همه افرادی که میخوان که بهره ببرن از این موضوعات و در زندگیشون به کار بگیرن و ما هم در این راستا بتونیم مفید باشیم. شاد باشید و پایا بدرود.